مدارس دخترانه تا به امروز به کار خودشون ادامه دادن، ولی این لکه ننگ در تاریخ خواهد موند که برخی از علمای دینی مانند شیخ فضلالله نوری نه تنها کمکی به افتتاح مدارس و تحصیل دختران در ایران نکردند، بلکه باعث تعطیلی اولین مدرسه دخترانه در ایران شدند. مسلما شیخ فضلالله نوری نماینده اسلام و تمام علما نیست و خیلی از علما هم با تفکرات شیخ فضلالله نوری مخالف بودند. خیلی از افراد به ظاهر روشنفکر اون زمان هم با افتتاح مدارس دخترانه مخالفت کردند، ولی ما اسم هیچ کدوم از اون افراد رو به روی خیابون هامون نمیذاریم و براشون بزرگداشت نمیگیریم. تفکر شیخ فضلالله نوری هنوز در جامعه ما وجود داره و در خیلی از موارد خود ما باعث تقویت این تفکر شدیم. جامعه ما دچار تناقض عجیبی شده و ما باید تکلیفمون رو با تاریخ مشخص کنیم. ما نمیتونیم هم از تفکر نواب صفوی ها و شیخ فضلالله ها دفاع کنیم و هم زنده باد آزادی بگیم. سلام دوستان، من بعد از مدت‌ها بیماری این اولین ویدیویی که میگیرم و همونطور که میبینید صدام هنوز گرفته است و تو این ویدیو میخوایم درباره پیدایش مدارس دخترانه در ایران صحبت کنیم و اینکه چه افرادی در اون زمان با تأسیس مدارس دخترانه مخالفت میکردن. چند وقتی هست که در کشورمون شاهد حوادث تلخی هستیم و این ویدیو شاید بی ربط به این حوادث نباشه. اولین مدارس دخترانه در ایران در سال 1253 توسط مبلغان مسیحی آمریکایی افتتاح میشه. در اون زمان عوام و علما با ایجاد این مدارس مخالف بودند و اونا معتقد بودند که در این مدارس قصدشون اینه که دین دختران ما رو عوض کنن و حاضر نبودن دخترانشون رو به این مدارس بفرستن و حتی ناصرالدین شاه دیداری از این مدارس میکنه و اون دیدار هم نمیتونه نظر علما و عوامو تغییر بده. کاریکاتوری هم در مجلات چاپ میشه که مسلمونا دختران خودشون رو شعار میدن ولی مسیحیان دختران خودشون رو به مدرسه میفرستن. سالها میگذره تا اینکه در سال 1281 زنی شجاع به نام بیبی خانم استرآبادی مدرسه‌ای رو در منزلش افتتاح میکنه و اسم اون رو دوشیزگان میذاره. در اون زمان مدارس و کلاس‌های درس رو در منزلشون برگزار میکردن تا از مزاحمت عوام در امان باشن. مادر بیبی خانم استرآبادی مولا باجی معلم دختران ناصرالدین شاه بود و به همین دلیل بیبی خانم از کودکی به دربار رفت آمد میکرد و علاوه بر داشتن سواد زنی بسیار اجتماعی بود. او 11 سال قبل از انقلاب مشروطه در پاسخ به مقاله‌ای به نام تأدیب النسوان که یکی از شاهزاده‌های قاجار نوشته بود و توش به زنها خیلی توهین کرده بود و زنها رو حقیر شمرده بود، مقاله‌ای با عنوان معایب الرجال رو می‌نویسه. بسیاری از پژوهشگران این مقاله رو به عنوان اولین بیانیه فمینیستی در ایران میدونن و فکر کنم نسخه‌ای از این مقاله هم در موزه ملی موجود باشه. خلاصه مدرسه دوشیزگان افتتاح میشه و بیبی خانم و دخترانش در اون مدرسه مشغول به تدریس میشن. ولی افتتاح مدرسه با مخالفت‌هایی هم همراه بوده. امام جماعت مسجد عبدالعظیم در پای منبر خودش میگه که کلمه دوشیزه شهوت برانگیزه. وای به ملتی که مدرسه دوشیزگان داشته باشه. سایر علما هم با افتتاح این مدرسه مخالفت میکنن. سید علی شوشتری تکفیرنامه‌ای رو چاپ میکنه و در اون بیبی خانم استرآبادی و زنی فاسد مینامه و میگه که باید این مدرسه بسته بشه. خیلی جالب که این تکفیرنامه دونه یک شاهی در اون زمان به فروش میرسه و حتی بازار سیاه پیدا میکنه. شیخ فضلالله نوری هم به افتتاح مدرسه واکنش نشون میده و اونو مانند افتتاح فاحشه خونه مخالف قوانین اسلام اعلام میکنه. سنتگراها و مذهبیون به مدرسه حمله میکنن و مدرسه رو آتیش میزنن. در اون زمان جامعه ایران بسیار مرد سالار بوده و حتی خیلی از افرادی که مذهبی نبودن و قشر تحصیل کرده این جامعه بودن
با افتتاح مدرسه مخالفت میکنن. هیچ یک از نمایندگان و دولت مردان از بیبی خانم حمایت نمیکنن. در اون زمان یک جو مذهبی تندرویی وجود داشت و سیاستمدارها ترجیح میدادن با این جو مذهبی در نیفتن. بیبی خانم شکایت میکنه و مخبرالسلطنه هدایت وزیر معارف اون زمان در پاسخ به شکایت بیبی خانم میگه که صلاح در اینه که این مدرسه فعلا بسته باشه. مدرسه یک سالی تعطیل میشه تا اینکه بعد از فتح تهران توسط مشروطه خواهان و اعدام شیخ فضلالله نوری به این مدرسه اجازه فعالیت میدن، به شرطی که فقط کودکان 4 تا 6 سال در اون درس بخونن و کلمه دوشیزگان هم از نام مدرسه حذف بشه. این دفعه برخی از مشروطه خواهان مانند نظام الاسلام از مدرسه دخترانه حمایت میکنن و جمله‌ای داره نظام الاسلام که میگه در تربیت دوشیزگان وطن بکوشیم و به آنها لباس علم و هنر بپوشیم، چه تا دخترها عالم نشوند پسرها به خوبی تربیت نخواهند شد. مدرسه تا سال 1289 به کار خودش ادامه میده تا اینکه بیبی خانم به دلیل کهولت سن و خستگی مدرسه رو میبنده، ولی دختران بیبی خانم مدرسه دیگه افتتاح میکنن و به کار خودشون ادامه میدن. بیبی خانم در سال 1299 در سن 63 سالگی فوت میشن و جالب این بدونید که خانم محلقا ملا مادر محیط زیست ایران نوه بیبی خانم هستن. مدارس دخترانه تا به امروز به کار خودشون ادامه دادن، ولی این لکه ننگ در تاریخ خواهد موند که برخی از علمای دینی مانند شیخ فضلالله نوری نه تنها کمکی به افتتاح مدارس و تحصیل دختران در ایران نکردند، بلکه باعث تعطیلی اولین مدرسه دخترانه در ایران شدند. مسلما شیخ فضلالله نوری نماینده اسلام و تمام علما نیست و خیلی از علما هم با تفکرات شیخ فضلالله نوری مخالف بودند. خیلی از افراد به ظاهر روشنفکر اون زمان هم با افتتاح مدارس دخترانه مخالفت کردند، ولی ما اسم هیچ کدوم از اون افراد رو به روی خیابون هامون نمیذاریم و براشون بزرگداشت نمیگیریم. تفکر شیخ فضلالله نوری هنوز در جامعه ما وجود داره و در خیلی از موارد خود ما باعث تقویت این تفکر شدیم. جامعه ما دچار تناقض عجیبی شده و ما باید تکلیفمون رو با تاریخ مشخص کنیم. ما نمیتونیم هم از تفکر نواب صفوی ها و شیخ فضلالله ها دفاع کنیم و هم زنده باد آزادی بگیم. خیلی جالبه که در پرونده آقای نواب صفوی هم حمله به مدرسه دخترانه وجود داره و آقای نواب صفوی به خاطر این حمله به 2 سال حبس محکوم شده. من در ویدیوی دیگه تفکرات شیخ فضلالله نوری و نواب صفوی رو بررسی میکنم و در اون ویدیو توضیح میدم که ریشه این تفکرات کجاست و چجوری در جامعه امروز ما ظهور پیدا کرده. بعد از تکمیلش لینکش رو تو قسمت توضیحات براتون قرار میدم. خیلی ممنون که این ویدیو رو دیدید. خوشحال میشم نظراتتون رو برامون کامنت کنید و تا ویدیوی بعدی خداحافظ.